با درود به شما دوستان و زبان آموزان عزیز، با 30 اصطلاح مناسب و خوب در خدمتتون هستم که وابسته به هیچ سطحی در زبان آلمانی نیست. خب شروع میکنیم. machen Sie es sich bequem. بچه او بعد از حرف کو و تلفظ میشه، مثل وی و bequem. یا machen Sie es sich bequem یعنی راحت باشید. یه مهمونی میاد خونتون، دید میبینید خودشو راحت نیست، بهش بگید راحت باشید. machen Sie es sich bequem. یا mach es dir bequem اگر دوسته، راحت باش. fühlen Sie sich wie zu Hause یعنی فکر کنید خونه خودتونه. fühlen میشه احساس کردن، یعنی خودتون احساس کنید. wie میشه مثل اینا رو میگم که zu Hause یعنی مثل تو خونه، فرض کنید خونه خودتونه. bedienen Sie sich از خودتون پذیرایی کنید. keine Ursache قابلی نداره. keine Ursache. schönes Wochenende بچه‌ها. schönes Wochenende. tschüss allerseits. schönes Wochenende. zahlen توی رستوران میگیم zahlen. یا بعد میاد و پول از شما میگیره. اگر خب در اروپا زندگی میکنید، 2 فرانک یا 3 فرانک یا 2 یورو یا 1 یورو موند، این رو به عنوان ترینکگلد انعام بدید و این رو پس نگیرید. این خیلی خوبه. zahlen bitte. حالا بیتش هم نگفتید. hut ab. آفرین. بذارید بچه درود به تو هم بنویسم، اینجا یادم افتاد. یعنی heil dir. درود به تو. همون هایل هیتر که میگفتن همینه. هایل دیر یعنی درود به تو. هوت آپ. آفرین. پاس آف دیش آف. مراقب خودت باش. خیلی قشنگه این. بذارید این رو من به رنگ قرمز براتون در بیارم. پاس آف دیش آف. مراقب خودت باش. بچه‌ها فعل ما در اینجا aufpassen هست. خب فعل aufpassen هست. بعد حرف اضافه فعل aufpassen auf هست. خب و این چون آکوزاتیو سازه، اون چون به طرف میگی مراقب خودت باش، اون خودت میشه دیش و آکوزاتیوی. vorsichtig بپا، مراقب باش. vorsichtig. achtung هم میگن بچه ها. بپا رو achtung، اینا خوبی یادم میافته. achtung مراقب باشید، بپایید. vorsichtig. درود به شما ادامه میدیم. schade یعنی حیف. حیف. entschuldigung ببخشید. بچه ها فرتسایونگ هم میگفتن، درسته؟ ننویسیم. فرتسایونگ ببخشید، عذر میخوام. فرتسایونگ قشنگ تره. es tut mir echt leid یعنی چی؟ واقعا متاسفم. بیایم بچه به جای echt بنویسیم sehr یعنی خیلی متاسفم. ها؟ بازم داریم es tut mir وحشتناک متاسفم، صادقانه متاسفم. wie bitte؟ چی گفتید؟ manchmal گاهی اوقات. ab und zu گاهی اوقات. هر دو خوبه، هر دو رو استفاده کنید. was gibt es neues من، مرد چه خبر. was gibt es neues. بعد جوابش ننوشتم، خب می نویسیم. میگه nichts یا میگه چی؟ alles klar همه چی خوبه. ich habe kein Lust حوصله ندارم. ich habe kein Lust mehr دیگه حوصله ندارم. به جای لوس بنویسید گلد، میشه پول ندارم، دیگه پول ندارم. das schmeckt gut خوشمزه است. به به خوشمزه است. ich bin erkältet من سرما خوردم. ich habe eine starke Erkältung اینجا Erkältung. اینجا Erkältung haben فعله، اینجا erkältet دقت کنید sein و شما زین رو صرف کردید. درود به شما. ich bin satt من سیرم. بچه نگید ich habe satt. ich habe satt یعنی به اینجام رسیده، دیگه نمیتونم تحمل کنم. منتها باید بگید ich habe es satt یعنی به اینجام رسیده. ich bin satt سیرم. hier bitte پولو که میخواید بدید یا هر چیزی رو میخواید بدید به شخصی که بهش احترام میگذارید بگید hier bitte. guten Appetit نوش جان. das schmeckt gut نوش جان. خب آرشلوخ یه فعل خیلی معروفیه در اروپا، در آلمان و کشورهای آلمانی زبان. خب معادلش رو دیگه خودتون امیدوارم که در جامعه که خب میگردید معنیش رو پیدا کنید. شایز یعنی لعنتی به معنای خب مدفوع هم هست. hau ab بزن به چاک. willst du blau machen بچه فعل ما
بلاو ماخن. بلاو یعنی آبی، آبی کردن، یعنی میخوای آبی کنی، یعنی میخوای جیم شی. هرتسلیشن گراتولاسیون، با صمیمانه ترین آرزوها و تبریکات. تبریک میگم. هرتسلیشن گراتولاسیون. Welchen Tag haben wir heute? امروز چندمه؟ امروز چه روزیه؟ Mir ist warm. نگید ich bin warm یا ich bin heiß. Mir ist heiß. من گرممه. Moment mal. einen Augenblick bitte. صبر کنید لطفا. شب و روزگارتون خوش تا درس بعدی که با فیل‌های تاپ کار خواهیم کرد. درود به شما. Tschüss allerseits. Tschüss.